سحرگاهان که خورشید منور زیروی بام دنیا می کشد سر، چنان که بر سر زیبا عروس بپاشد بر سر تو زیور و زر. عجب شهر دلارای دوشنبه، خیالم سیب دنیای دوشنبه. این مصرع ها را باقی رحیمزاده در وصف این دلارا شهر پایتخت جمهوری تاجیکستان دوشنبه نوشته است. همدیاران عزیز، درود به همه شما. برای نفرانی که دلباخته ورزش هستند، این مسابقات با مصرع های زیبای باقی رحیمزاده است. 100 سالگی روز پایتخت جمهوری تاجیکستان، مسابقات نیم ماراتون بین المللی که مسافه 21 کیلومتر بالاتر را در بر میگیرد پیشکش شما میگردد. حالا اینجا انبوه مردم برای آغاز این مسابقات قرار دارند و بعد از صدا دادن تپانچه رقابت آغاز میگردد. میرویم برابر شروع ورزشکاران با شرح و توضیح این مسابقات. انکترش نیم ماراتون بین المللی دوشنبه که روز 20 اپریل تقریبا ساعتهای 9 شروع شد و در آن ورزشکاران از 22 شهر با دوشنبه برادر شهر و شهرهای پیمان همکاری های اقتصادی و اجتماعی داشته آنها را ملکه خیش را نشان میدهند. اکنون در پهلوی ورزشکاران کسبی همچنین دوستداران ورزش یا نفرانی که دوست داشته این نمود زیبای ورزش هستند میدوند. اصلا خب میرویم درباره نیم ماراتون چگونه نمود ورزش است و کدام مسافه را در بر میگیرد. اصلا نیم ماراتون 2 مراتبه کمتر از ماراتون مسافهش طول میکشد. این هرچند که به برنامه بازی های المپیک وارد نمیگردد، ولی سالهای اخیر توجه و فعالان این مسافه خیلی زیاد میگردد. انکترش شروع از سال 2000 این جانب در جهان هوسکاران این رشته ورزش زیاد میگردد. نیم ماراتون در شهرهای بزرگ برگزار میگردد، از جمله پایتخت جمهوری تاجیکستان. آغاز این نیم ماراتون از نزد نوروزگاه پایتخت جمهوری تاجیکستان شروع گردید. همون نوروزگاهی که قبلا او را ما با نام پادرا میدانستیم. این طول میکشد از نزد ورزشگاه نوروزگاه پایتخت جمهوری تاجیکستان به کوچه حافظ شیرازی می رود و همچنین به نزد باغ عینی به سمت دیگر در کوچه رودکی برگشته است و یعنی فینیش یا نقطه نهایی خط مره در نزد همان پیکره شاه اسماعیل سامانی در کوچه مرکزی جمع بست میگردد. حالا باشد ما انبوه ورزشکاران را از نزد نوروزگاه پایتخت جمهوری تاجیکستان با گردشی که است به اوجا میبینیم. سر اول به گردش میبند و از این گردش باز پس در همون کوچه حافظ شیرازی به سمت دیگر میروند. خب من میخواستم معلوماتی درباره این مسابقات برای شما پیشنهاد کنم. این 14مین مراتب است که در پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه این مسابقات برگزار میگردد. شروع از سال 2000 این نیم ماراتون در پایتخت زیبای ما دایر می شود و شروع از سال 2013 با تقویم مسابقات اساسیه بین المللی ماراتون ها و دوها در مسافه دور وارد گردیده است که این افتخار برای ما است. اما باید در حالی که ما نیم ماراتون کسبی رو میگذرانیم، باید برای هوسکاران خوب است دوی ملی در مسابقاتی که است علاهیده برای شهروندان برگزار نماید و در این نیم ماراتون ورزشکاران نیم ماراتون ورزشکاران کسبی میان هم مبارزه برند تا اینکه شکوه و شهامت مسابقات ما را باز هم زیباتر گرداند. این زیبایی شهر دوشنبه است و باران های آخر چون میبینیم شهر ما را بسیار
سبزین و سبز پوش کرده است. اصلا که نیم ماراتون در هفته 30 ماه اپریل همه ساله برگزار می‌گردد و این موسم خیلی شکوفایی و سبزین است، یا این موسم است که قبای سبز را دوشنبه شهر به بر می‌کند و وصف او را هم در شعر زیبای باقی رحیمزاده بهوده ترغیب نکرده است. به همون مصرع‌هایی که بالا خواندیم و از زیباگی این شهر دلارا گفتیم. همچنین باقی رحیمزاده در سطرهای دیگر هم آورده است، در حالی که نیم ماراتون صبح برپا می‌گردد. گفته است که سحرگاهان که خورشید منور زیروی بام دنیا می‌کشد سر، چنان که بر سر زیبا عروس بپاشد بر سر تو زیور و زر. همین زیباگی را امروز ما در اصل می‌بینیم و ورزشکاران را می‌بینیم که میان هم مبارزه می‌برند. اینجا باید تذکر داد که ورزشکاران کسبی هستند، ورزشکاران نامدار هستند که میان هم مبارزه میبرند. این جمله ورزشکاران قوی یا دوندهای بسیار هم خوب از قبیله از جمهوری ازبکستان، ورزشکاران خوب تاش قوت فاتبک است، مطالب نادر بک است و او ورزشکارانی که بسیار هم خوب و شایسته مبارزه میبرند. همچنین ورزشکاران جمهوری قزاقستان کلمانوف رحیم جان هم است. مبارزه ادامه دارد همدیاران عزیز. حالا ما شوق و شوری ورزشکاران رو میبینیم که در اینجا خوب است. پای یکدیگر مبارزه است، تلاش است، چون که جایزه خوبی هم پیشنهاد شده است. همچنین بانوان هم مبارزه میبرند، مخصوصا بانوان از جمهوری ازبکستان، جمهوری قزاقستان، بانوان تاجیک هم در این نبردها چون سالهای پیش اگر در یاد داشته باشید بانوان ما قطار 6 گانه بهره به دست آوردن مکافات های پولی هم مبارزه میبرند. برای جای اول 38500 سومان مقرر شده است و از این سر می شود 33500 برای جای دوم و همین 6 گانه تا 16500 برای جای ششم مقرر است. یعنی شروع از جای ششم تا جای اول مکافات های پولی برای نفرانی که در اینجا غالب می آیند تقدیم خواهد شد. همچنین این روز سبب می گردد که مردمی پایتخت نشین به شاهراهای بزرگ برایند و روز هم باشند از نکهت بهاری کوچه های دلربا شهر حلاوت برند. اینجا اکنون چون میبینیم که همانا مبارزه در کوچه حافظ شیرازی ادامه دارد. نمایندگان جمهوری ازبکستان هم خیلی 424 این ورزشکار از جمهوری ازبکستان و تبک توش قوت است که حالا را ما روی نوار دیدیم. این پول است که اکنون ورزشکاران را زیریان به سمت کوچه حافظ شیرازی اولین کیلومترها را طی می‌کنند. همچنین شماره ورزشکاران هم زیاد می باشد و پای یک دیگر برای نفر برای به دست آوردن امتیاز و نفر دیگر باشد برای به دست آوردن مقام ها مبارزه می‌برند.
این شاهراه اکنون در احاطه بناهای زیبای قامت افراخته و همچنین پل‌هایی که امروز رمزی فرهنگ و تمدن مردم تاجیک را تجسمگر هستند مهمانان را استقبال میکند. خوب میشد بجز از ورزشکاران کسبی در این شاهراه دیگر کسی برای رقابت به میدان در راه نمی برآمدند. اما ادامه است تلاش ها برای به دست آوردن امتیازهای اول و دوم می روند. تحت رقم 101 ورزشکار از اوکراین شافا ویتالی است. او پهلوی رقیبان پرقوت و رقیبان تجربه دار این شعارها را طی می نماید. بانوان کمی قفا می روند. اصلا که به تاریخ نیم ماراتون نظر افکنیم میبینیم که در این مسافه یعنی در مسافه 21 کیلو بالاتر ورزشکاران از اوگاندا، از کنیا، افیوپیا بسیارتر افیوپیا ورزشکاران خوبتر دارند که اصلا افریقایی ها در دویدن در مسافه های هم میانه هم دور دراز همتا ندارند. همچنین بانوان هم در تاریخ برگزاری این ماراتون ها از افیوپیا هستند. بیشتر میتوانیم که اونها را به نام گیریم. ایدی لسنبت یکی از بانوان محبوبی که این مسافه را در ساعت و 2 دقیقه دیگر بالا دویده است و همچنین دیگر مردان هم حتی کمتر از 1 ساعت 57 دقیقه و 31 ثانیه کپلیمو از اوگاندا 2021 در پرتغال لیسابون مسافه را طی کرده است و آدم میگیم که اگر رکورد جهانی گذاشته است خطا نمیکنیم و گیده باشد میان بانوان در این مسافه رکورد جهانی میان بانوان گذاشته است. اکنون ما توسط این مسابقات نیم ماراتون میتوانیم همچنین شهر دلارای دوشنبه را برای جهانیان نمایش دهیم، چون که این یک واسطه خوب است که برای جهانیان امروزه از زیبایی شهر دلارای دوشنبه با همین تاج طلایی باغ زیبای استقلال نمایش نماییم. مبارزه میان ورزشکاران کسبی همان ادامه دارد. تحت رقم 420 این ورزشکار از ازبکستان محمد کاملوف است. حالا صدرنشین در این گروه است و باز دوباره از باغ زیبای استقلال میدان بزرگی که نو بنیاد گردیده است و در قلب دوشنبه نگین این را میماند که همچون در انگشت دوشنبه جلو میدهد. تحت رقم 1 امان رقم گذاری اول شافا ویتالی را میبینیم. او حالا رقیبان را قفا گذاشته است و پیش صف و صدر نشین است. قبای زیبای دانه سبزین دوشنبه را باز هم جلوی خوبتر میدهد. شافا خوب مسافه را طی میکند. این ورزشکار یعنی ویتالی شافا برای همگان معلوم است که یکی از ورزشکاران
ورزش سبک نامدار اوکراین محسوب می شود. 2012 در بازی‌های المپی شرکت ورزید و در مقام 29 قرار گرفت. اصلا که در مسافه های دورتر، یعنی در مسابقات های ماراتون می‌دوید. 2011 سال در یک ماراتون که با نام بلاتسرکوفسکی ماراتون بود، در او با گذشت 2 ساعت و 15 دقیقه و 20 ثانیه در آنجا نشان نقره را به دست آورده است. رکورد شخصیش در ماراتون 2 ساعت زیادتر است. حالا شافر چون پیشتره صدر نشین است. بانوان هم مبارزه میبرند، مخصوصا تحت رقم 004. این بانو از ازبکستان عزیزه خان میرزا اکبرویچ محسوب می شود. تحت رقم 472 اون نیز بانوی ازبکستان است. مهینه بانو برای مقام گرفتن مهینه بانو کامیلو هم می دود و ویکتوریا سرگیوا و هم در پهلوی رقیبان خود خوب و شایسته مسافه را طی می کند. ما درباره نیم ماراتون برای شما معلومات دادیم. درباره ریکارسمن های جهانی نیم ماراتون آمار را پیشنهاد کردیم و از نیم ماراتون بین المللی شهر دوشنبه هم برایتون قصه کردیم. خب یک بار دیگر می رویم به تاریخ برگزاری اولین نیم ماراتونی که در پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه برپا شد. سال 2010 بود و اولین مرتبه در تاریخ نیم ماراتون مقام اول را طاهر ممشوف قزاق میان مردان کسب کرده است. میان بانوان باشد 2010 نادژدا از روسیه مقامدار گشت و پای هم 3 سال پای هم 2010 2011 2012 بانوان از روسیه بودند که مقام های اول را کسب میکردند و بعدا در این رقابت ها بانوان ازبک حبشستان میگویند اونجا هم قرقیزستان هم شرکت ورزیدن مقام دار شدن، یعنی جای های اول را کسب کردن. مثلا مخصوصا 2016 2017 یک باره 17 از 2015 تا 2021 میان بانوان پای هم بانوان 2016 طرف بانوان قرقیز فعال بودن، من جمله دریا مسلوه بود، ویکتوریا بود و همون دریایی که پای هم میان بانوان صدر نشین بود. اما مردان هم از سال 2010 این جانب بانوان خوب بودند، مردان خوب بودند میدویدند، مخصوصا مردان ازبکستان هنرشون شایسته بود و از روسیه هم بودند، از اوکراین هم بودند، افیوپیا هم بودند که یعنی خوب هنرنمایی میکردن. سیمای زیبای شهر دلارای دوشنبه را در آغوش گلهایش میبینیم که خیلی نازنین و شکوفان هستند. اصلا که دوشنبه را سالهای آخر گلگشت ها و همون خیابان های رنگین گل شکفته برای جهان بازم زیباتر نشان میدهد. نوار فضایی را میبینیم از لب دریای دوشنبه
و رقابت نیم ماراتون بین المللی است. همدیاران عزیز که امروز ورزشکاران کشورهای همجوار و همچنین در مجموع ورزشکاران 22 شهر با دوشنبه برادر شهر را با هم جمع آورده است. اینجا حتی مردان ما هم در نبرد هستند. تحت رقم 424 ورزشکاری ازبک است. آتابک توشقواتف است. شاید توشقواتف قوه بحری دست آوردن مقام افتخاری را نماید. تحت رقم 016 ورزشکار از قزاقستان است. رحیمجان کالمانوف است. این مرده که با لباسهای سیاه پهلوی رقیبان میدود. یک نوارهای کسبی را میبینیم از دویدن ورزشکاران محبوب عالم نیم ماراتون. اینجا نوار عمومی از شاهراه کوچه حافظ شیرازی منظور میگردد. همه امید بحر پیروزی دارد. کی موفق میشد هنوز ناروشن است. تحت رقم 420 این هم ازبک است. آیبک محمد امینوف است. تحت رقم 470 او هم ازبکستانی است. نادربک مطالبوف. اما تحت رقم 1 صدرنشین در نیم ماراتون بین المللی شهر دوشنبه شافر ویتالی پیش صف است. شافر ویتالی پیتروویچ چون بالا قید کردیم که در ماراتون بازی‌های المپیک 2012 خوب دویده بود و مقام 29 را کسب کرده بود. چهل و 2 سال دارد این ورزشکاری اوکراینی. با کلی این شاهراه شهر دوشنبه یعنی خط سیری که نیم ماراتون برگزار میگردد حالا از مسابقاتی پیشتر فرق میکند. بازار کوشانیان استقبال از دوندهای نیم ماراتون می نماید. این بازار یا این مرکز تجارتی بزرگ هم در سالهای آخر بنیاد گردیده است و خیلی زیبا و دلنشین است. اینجا یک ترتیبات رو به نظر میبینیم. در اصل همین زیباگی شهر دوشنبه به چشم میرسد. این خوب است از یک رو وقتی که در اینجا مسابقاتی با نفوذ برگزار می‌شود، ولی بعضی از ماشین هایی که در این نیم ماراتون پهلوی ورزشکاران میروند نه اونقدر خوب است. این برای ورزشکاران خطر هم آوردن ممکن است. به این خاطر خوب میشد که در این شهرها فقط بازم قید میکنیم و جز از یاری تجاری اصلا مخصوص واسطه های نقلیاتی که برای نوار برداری است دیگر کنار روان، چون که باید ورزشکاران آزاد در این شاهراه قدم زنند
من باوری دارم که کمیته تدارکات اینو به نظر میگیرد و من بعد برای برطرف کردن چنین جزئیات کمبودی که است کمر همت میبندند و ما این نیم ماراتون بین المللی را در سطح خیلی بلند خواهیم دید و حتی احتمال است که سالهای من بعد انعکاس این نیم ماراتون توسط تلویزیون های ورزشی جهان پخش گردد و باز هم تاکید میکنیم توسط چنین نیم ماراتون میتوانیم که شهر دلارای خیش را برای جهانیان تمدنی را، فرهنگی را، زیبایی را، مکانهای دلربا و دلنشینی را ترغیب کنیم تا اینکه شماره سیاحان بیشتر گردد و این جشن در اصل جشن خوبی ورزشی شود. و بیشتر توجهی دوانتو هم زیاد گردد. اناس هم ویتال شافر صدرنشین است تحت رقم 101 او رقیبان را قفا مونده است. اما از میان بسیاری از ورزشکاران دیگر شامل میگردند که هر نفر که رقم دارد و او حقوق طلب کردن جای را دارد. باید طبق نظام نامه و طبق طلبات هایی که در نیم ماراتون است هم از قید گذارند و تحت رقم بودگی ها میتوانند که مقام دار شوند و آنها شایسته هم مکافات پولی شوند و هم جایزه ها را به دست دارند. شافر ویتالی رقیبان را دور میماند. این مسابقات امید داره ما از این نیم ماراتون بین المللی که من بعد همچنین از جانب کمیته تدارکات فهرستی نفرانی که شامل به این مسابقات هستند پیشکش میگردد و ما در شرح و توضیح برای فرقیت آنها معلومات خوب میگیریم و آنها را از همدیگر تحت رقمی جای داشته خوبتر معلومات میدهیم. بجز از 6 نفرانه همه نفرانی که هستند باید رقم پیشنهاد شود و از روی رقم ها شهر و توضیح برای ما آسان تر میگردد. شرح میدهیم و میتوانیم که آنها را برای جهانیان معرفی کنیم. خب اکنون مبارزه امانو ادامه دارد. قسمتی از شاهراه طی می شود، یعنی حدود نزدیک 10 کیلومتر علاقه طی می شود و برگشت به کوچه ارودکی. باغ عینی هم زیبا مکان است که در گردش کوچه رودکی پیوسته کوچه رودکی شهر را باز هم خوبتر و زیباتر نمایش می دهد. اکنون مبارزه برای به دست آوردن مکافات و برای کسب کردن مقام ها بیشتر و تیزتر می گردد، چون که هر نفر که در اینجا مقام اول را صاحب شد صاحب 38,500 سومونی می شود. بعدا 33,000 بالاتر، 27,000 بالاتر،
22 و 19 تا جای ششم مکافات پولی به دست می‌آورد. یعنی جای ششم 16500 سوماری را از خود می‌کند. شفر باشد امید برای مقام اول دارد. خوب و به اشتباه می دود. مهربان هم پهلوی رقیبان برای به دست آوردن جای از جمهوری تاجیکستان می دهد. مهربان آدینایف او غالب مسابقه های نیم ماراتونی جمهوری است، اما در نیم ماراتون بین المللی مهربان آدینایف باید پهلوی رقیبان دعوت و خوب هم شایستن برابر. ببینید امروز چنین دعوت‌های کسبی مردم ما را هم وادار میکند که در کوچه ها از جریان این ورزشکاران، از جریان دعوی آنها انگیزه گیرند و برای سلامتی خویش لااقل راه کردند. من فکر میکنم هر کسی که در این مکان ها زندگی میکند اگر صبحگاهان از خواب نخیزد و اگر لااقل راه نگردد، این تا کجا ما دیگر ترغیبگر باشیم نامعلوم است. باید هر نفری که ساکنی چنین جایهای زیبا است لااقل از جای صبحگاهان برخیزد و قدم زند. لااقل قدم زدن در این کوچه ها برای سلامتی انسان فایده‌ناک است. حالا که ما از دو نمیگیم، چون که دو برای انسان مهمترین و دسترسترین نماد ورزش است که روح و تن انسان را سالم نگه می‌دارد. باید ما امروز در کوچه های شهر دوشنبه دویم، ما امروز باید برای سلامتی خویش قدم گذاریم. برای دویدن مهم نیست که ما تالا رویم، برای دویدن یا راه کشیدن مهم نیست که ما مبلغ دیم. ما را لازم است که لباس ورزشی ببر کنیم و در این پیراههای زیبا قدم زنیم. شفر ویتالی ورزشکار کسبی است که اشتراکچی بازی های المپی لندن 2012 است. در ماراتون می‌دوید. حالا اکنون ماراتون رو پیشش کرده است و خوب حرکت میکند برای خط مرا رسیدن و ساعتی دست خود نظر میکند و الکی او از روی نقشه حرکتش رو ادامه میدهد. سمت چارباغ و طرف کوچه رودکی یا کوچه های مرکزی می‌روند. قسمت قفا میماند و قسمت دیگر باشد الکی در کوچه های مرکزی قدم میگذارند. خب اکنون که موضوع درباره دو، درباره سالمی، درباره سلامتی می رود، ما شاهد گشتیم در کشورهای بودیم که در آنجا حتی پیران، حتی پیرزنها، پیرمردها قدم میزنند در کوچه ها و حتی میدوند. امروز که ما تاریخ و فرهنگ بای داریم و ورزش را از قدیم تا امروز ترغیب میکردیم، امروز مردم سربلند تاجیک مخصوصا ساکنان شهر دوشنبه که اکثرا کار و فعالیت آنها در اداره ها وزارت ها است، حتما باید برای سلامتی خویش مبارزه بریم. پیش از آنکه که ما نزد طبیب رویم باید از این کوچه ها، از این پیراه ها تعیین نماییم و باوری کامل است که نیاز و کمک طبیبان هم نمیکنیم. در حالی که ما اگر سلامتی خود را اهمیت دهیم، چون که بهروده را میگویند که سلامتی هر انسان در دست خودی است. حتی ابوعلی ابن سینا که یکی از اساسگذاران طب جهانی هم کلاسیک و هم امروزه محسوب میشود، دو را برای انسان از همه واسطه خوب و سودآور ترغیب کرده است. حتی گفته است که هر کسی که با دو و راهگردی شغل دارد نیاز به کمک طبیبان ندارد.
پس این روزهای بهاری و این باد و هوای فصل زیبا برای انسانیت خیلی منفعت آور است. حتی که تاجیکستان مخصوصا شهر دلربای دوشنبه در 4 فصل سال بتواند که انسان را به ورزش جلب نماید. مشکلی ندارد. نه اونقدر گرمی است که ما طاقت نکنیم، نه اونقدر سردی است که ما را برای دویدن مانع گردد. مهم توجه و همان اراده قوی لازم است که اگر صبحگاه ها ندویم بگذار در دوام روز راه کردیم، اگر امکان راه گشتن در دوام روز نباشد باید حتما شام ما و کوچه های شهر دلربا برایم و قدم زنیم. این نه توصیه من همچون یک شارح ورزش است، این توصیه طبیبان مشهور تاجیک و جهان است که برای انسانیت دو را واسطه خوب و دسترس می نامند برای دویدن. اگر دل خواه جایی که ما جستجو نماییم و کلمه دو یا همون تفسیر انگلیسی رن یا بیگ رو اگر با دل خواه سامانه های اینترنتی اگر جستجو نماییم، پس مصلحت های مفید درباره دو و ترغیب و تشویق این رشته ورزش برای ما صحیفه ها پیشنهاد بشود. این مقصد در برگزاری نیم ماراتون بین المللی نیست، یکی از مقصدهای دیگرش این ترغیب دو در تاجیکستان محسوب می شود میان مردان و هم بانوان. در اینجا هم مردان باید مبارزه برند هم بانوان، چون که برای انسانیت هم جامعه سالم، هم مرد سالم لازم است، هم بانوی سالم لازم است تا فرزندان سالم را به دنیا بیارند. بانوان سالمی ما و فرزند سالم این بنیادگذار جامعه سالم می شود. همین است که امروز ورزشکاران جهان به پایتخت دلارای ما آمده در این جامعه دوند و اکثرا که ما صبحگاهی هم اگر در دلخواه مفسیم با کوچه های شهر دوشنبه برایم، بیشتر شهروندان خارجی رو میبینیم که در کوچه های شهر دوشنبه در باغ های دلربای شهر دوشنبه قدم میزنند، میدوند و یعنی همون جامعه سالمی را پیشه کردند، در حالی که ما هم باید به کوچه های شهر دوشنبه برایم با مبارزه بریم. حتی این رو پیشوای ما اعظم بارها قید کرده است که سالمی جامعه سالمی مردم سالم است، سالمی شهروندان عزیز است، ساکنان مخصوصا پایتخت دلارای دوشنبه. همین فضای زیبای شهر دوشنبه پیشکش می‌گردد. با کلی کوچه های مرکزی شهر دوشنبه را فرا می‌گیریم. همچنین این درختان سایه افکن و سبز پوشیده ببینید چگونه زیبا است که باور کنید برای دویدن خیلی قلای و مطابق است. دهت رقمی 017 ویکتوریا سرگیوا قازاقستان است میدهد. دهت رقمی 030 نماینده جمهوری تاجیکستان است. این اولیانا کوزمینووا است. همچنین تحت رقمی 472 بانوی ما مهینا بانو من نظر میخواد رجب ماه عبدالله و میدود. مهینا بانو کامل و باشد. ما بالا قید کردیم که تحت رقم 472 جمهوری ازبکستان را معرفی میکند. مردان ما همچنین تحت رقم 121 و در پهلوی تحت رقم 303 برای به دست آوردن جایها نیز تلاش میکنند، اما کسی و نماینده اوکراین شافر ویتالی نزدیک نمیشد.
دویدن انسان باید موازنت و قد و قامت خود را برقرار نماید و همچنین قدم گذاشتن به طور کسبی باید باشد که این را بیشتر ورزشکاران کسبی میدونند که از روی کدام صورت حرکت کنند. بعضی از نفرانی که دوستدار ورزشی و سبک هستند یعنی دور پیشه میکنند آنها و طور کسبی دویدن میتونند، ولی مهم این نیست که انسان باید در سطح کسبی دود. مهم آن است که ما باید برای سلامتی خویش لااقل قدم زنیم. نزد تاجیک مطبوعات در اینجا دوندها را به کوچه های مرکزی نزدیک میکند. این شکوفایی گل های دوشنبه است که در آغوش چمنزاران زیبای خویش ورزشکاران را استقبال میکند. همانا شعفر ویتالی کسی را در پهلوی خود نمیبیند و او نزدیک به کوچه مرکزی، نزدیک به چایخانه راحت که در وصفش باقی رحیمزاده خوانده بود نزدیک می شود. اما مصرع هایی که براحت در کنارت می شینینم زی چای راحت ببینم. حالا باقی رحیمزاده اگر امروز در قید حیات می بود این کوچه های دلربای شهر دوشنبه رو میدید چگونه باز مصرع های زیباتر رو وصف میکرد. مهرآبادی نایف تحت رقم 111 میدود. همچنین رقم های 333 دیگر ورزشکاران ما دارند 300. ولی با وجودی نیم ماراتون بین المللی همچنین دوستداران این رشته ورزش برای هوسمندی پهلوی ورزشکاران کسبی میدهند. میدان بزرگ استقلال، همان میدانی که بنیادگذار یک مکان دلربای دوشنبه شهر گردیده است. میدانی که آرمان های مردم تاجیک است. میدانی که در این مناره تاج یعنی ثروت بی‌بهای مردم تاجیک همان تاجدار را نشان می‌دهد. بیهوده ما بارها نمیگفتیم تاجیکستان بپیش تاجدارانش بپیش. مردم تاجیک فرهنگ و ادبیات خیلی غنی داشت و دارد و حفظ خواهد شد. ما که وظیفه جانی ما است برای حفظ کردن باید برای جهانیان نشان دهیم. امروز در زمان معاصر توسط چنین مسابقات بین المللی یکی از واسطه های خوب است که فرهنگ و تمدن یک کشور را نشان داد. مکان های دلربا و جای های تاریخی و فرهنگی را برای مردم جهان نشان داد که تاجیکستان است امروز در مرحله آبادشوی، در مرحله شکوفایی است و این فرهنگ مقام ما را، سخن ما را، آبروی ما را در جامعه جهانی بالا میبرد. باید در این اقدام پیش گرفته شهرداری شهر دوشنبه احسن خواند و برای باز هم خوبتر برگزار کردن این نیم ماراتون بعضی از جزئیات ها، بعضی از کمبودی هایی که است رو برطرف کرد و این مسابقات را در سطح جهانی با یک جلوی تازه نشان داد، چون که جهان از این دیدن کند و حلاوت برد. من باور دارم که بیشتر حلاوت میبرد شعفر ویتالی که او به خط مرا نزدیک می شود. خوبتر و بهتر در خط در چهارراه مرکزی با خط مرا نزدیک می شود. مهرآبادی نایف تحت رقم 111 دنبالگیر دیگر رقیبان است.
اما شافر ویتالی باشد برای رسیدن به خط مرا نزدیکتر می شود. براستی همین موسم پایتخت کشور ما را باز هم جلو و زیباتر نشان می دهد. تحت رقم 420 این آیبک محمد امینов است که او هم به خط مرا نزدیکتر میخواهد شود، اما ما قدم به قدم نزدیک شدن شافر ویتالی رو میبینیم. همچنین در این مسافه نمایندگان جمهوری ازبکستان هم خیلی پیش صف می باشند. تحت رقم 424 اوتابک توشقواتف هم نزدیک می شود. بینای زیبایی که رو برای دوندها استقبال از غالبان می کند. دفاکتو سمت دیگر چهارراهی مرکزی سودای سروج سیاوش و اما تحت رقم 1 شافر ویتالی با تمامی هستی میدهد. تحت رقم 424 این توشقواتف اوتابک است که دنبالگیر بعد شافر است. کی میداند که او چندم می شود؟ خب تحت رقم 016 قزاق ورزشگر است. کلمانوف رحیم جان می دود، اما ویتالی شافر به خط مرا نزدیک می شود. تحت رقم 100 این چیچون یوری است. ببینید نزدیک علاکه در باقی عینی مبارزه است و لحظه به لحظه نزدیکی می کند. ویتالی شافر ساعت بالاتر می دوند. حالا نزدیک به ساعت است، ولی ببینید همین بینایی که ما در برش سخن کردیم در نزد پیکره شاه اسماعیل سامانی مردم اکنون به صبرانه غالب را انتظار هستند. کی است؟ اوه استقبال از شافر ویتالی می کند. ساعت بیشتر به خط مرا نزدیک می شود و آخران قدم های خیش را در اینجا می گذارد و ولی نفر است که دوستان عزیز استقبال از پیروزی می کند. شافر ویتالی ساعت بالاتر 4 دقیقه 1 ساعت و 4 دقیقه و 37 ثانیه غالب نیم ماراتون بین المللی شهر دوشنبه در سال 2024 برنده مدال طلا. اکنون تحت رقم 424 اوتابک توشقواتف دویم نفره که میخواهد شود. تحت رقم 470 نادربک مطالبوف و هم ازبکستانی است. رحیم جان کلمانوف قزاق است. تحت رقم 016 016 دویمین نفر برنده مدال نقره و صاحب 33500 سومونی اوتابک توشقواتف است. همچنین نادربک مطالبوف ازبکستانی در اینجا تحت رقم 470 سیوم شود. تحت رقم 016 رحیم جان کلمانوف ساعتی بیشتر. تحت رقم 420 هم ورزشکاری ازبک است. آیبک محمد امینов ششم نفر کی است. تحت رقم 420 رو ما اعلام کردیم. نفر ششمی که صاحب جایزه میگردد، جایزه پولی. تحت رقم 100 چیچون یوری است. این 6 نفره که رسی است. این 6 نفره که مقام دار گشتن. اکنون می رویم به رقابت بانوان تحت رقم 004. این بانو ازبکستان را معرفی می کند. عزیزه خان میرزا اکبرова الله اولین نفر است. تحت رقم 017 این ویکتوریا سرگیو است، قزاقستان است. دویمین نفره که به خط مرا نزدیک می شود.
با تمام شب و شور رغبت مبارزه میبرند. این مردان قزاق هستند که هرچند در اینجا مقامدار نگشتند ولی برای رکورد شخصی خود را گذاشتند تا خط مرا رسیدند. تحت رقم 440 ورزشکار ما آمد اما به جایزه شد. خب اکنون نبرد مردان ادامه دارد. تحت رقم 111 مهراب آدینایف متاسفانه در ششگانه بهترین شامل نگردید، هرچند که او به خط مرا آمده رسید. 8 و 9 باشد ولی در فهرست 6 نفره که صاحب مکافات های پولی میشن وارد نشد، اما رکورد خود را گذاشت. تلاش کرد با همه هستی مبارزه برد. اکنون ما می رویم دوستان عزیز به دیدار نبرد بانوان تحت رقم 004. عزیزخان میرزا اکبر و نماینده جمهوری ازبکستان به خط مرا نزدیک می شود. یکم این نفر است که از میان بانوان می دود. بعد از او دنبالگیر است این بانو را تحت رقم 017 بانو از قزاقستان ویکتوریا سرگیوا. این دیگر نفران است. نمایندگان جمهوری تاجیکستان هستند که میدوند ولی بازم تکرار میکنیم با ششگانه بهترین نمایندگان جمهوری تاجیکستان میان مردان بودند. ما از بانوان امید داریم. یک نوار زیبای قلب دوشنبه را میبینیم تحت رقم 004. همانا عزیزخان عزیزی همگان خواهد شد. او با خط مرا نزدیک می شود و آخران قدم های خیش را بهر پیروزی با نزد لنت رمزی می بینید. نزدیک می گردد. خط مرا او را استقبال می گیرد. ببینید اولین نفر میان بانوان نماینده جمهوری ازبکستان عزیزخان میرزا اکبر و ساعت بالاتر 1 ساعت و 18 دقیقه و 44 تا ثانیه است. اکنون میان بانوان دویمین نفر که است تحت رقم 017 نماینده جمهوری قزاقستان ویکتوریا سرگیوا است. دویمین نفر می شود تحت رقم 472. این بانو از جمهوری ازبکستان است. مهینه بانو کامل و 3 نفره که حالا در ششگانه شامل هستند. اکنون ما بانوان تاجیک را منتظر هستیم که لااقل برای جایهای 4 5 6 به خط مرا نزدیک شوند. کی هستند؟ اینا مردان هستند. حالا اکنون برای استقبال از 6 نفره بهتره ما منتظر رجب عبدالله میشویم و دیگر نفران. مهراب آدینایف جایزه دار نگشت و به خط مرا رسید. این برنده مدال طلا عزیزخان میرزا اکبر و این ویکتوریا بود. خب همدیاران عزیز اکنون میان بانوان تاجیک رجب عبدالله و اولیانا و مهینه باران و مقامدار گشتن. همینجا با شما خیر خوش میکنیم. گزارش ما از نیم ماراتون بین المللی دوشنبه پیشکشتون گردید. شاد و پیروز و سربلند باشید. خیر.